شیطنت و سیاست اینه، مانند امر عاص، مانند من گریه این ملعون رو هم ندیدم. این ملعون روزه که خوانده میشه من فیلماش دیدم، گریه هم کرده باشه، گریه‌اش هم ندیدم. حالا تازه گریه کرده باشه خود شما گفتید یزید هم گریه کرده. پس اون چیزی که شما دلیل آوردی برای خامنه ای او دلیل نیست، چون خودت اعتراف میکنی که یزید هم گریه کرده. پس گریه کردن و مجلس عزا اینها دلیل برای سلامتی خامنه ای نشد. دلیل دیگر هم که شما ذکر نکردی. اما من دلیل ذکر کردم به خاطر اینکه دشمن اهل بیت علیهم السلام گفتم، من خامنه ای را نجس گفتم، ملعون گفتم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه او این خیانت را کرده به صاحب امام عصر علیه السلام. این خیانت را کرده از حرمله بدتر. این فیلمی که ذکر شد، این قضیه از تیر حرمله بدتره. خود شما میدانید دوستان عزیز، ببینید جان آدم زخم ببینه دردش کمتره. ناموس آدم در ملأ عام، در فیلمی که میلیون ها آدم میبینن اینطوری مورد اهانت قرار بگیره.